مهربان پروردگارم، به نام و به یاد تو، به نام تو که نامت آرامش بخش دل هاست. درود درود و هزاران درود به تو که بهترینی و لایق عالی ترین و زیباترین زندگی. رویا تارخ هستم و قسمت اول از فصل 12 کتاب ماورای طبیعی شدن رو با شما عزیزان به اشتراک میذارم. پس تا انتهای ویدئو با من باشید. غده پینئال. همانطور که می‌دانید وقتی ما به منزله آگاهی از دنیای حواس و واقعیت سه‌بعدی گذر کنیم، می‌توانیم وارد فرکانس‌هایی شویم که اطلاعات خاصی را با خود حمل می‌کنند که فراتر از ارتعاش ماده و سرعت نور است. وقتی چنین شد، مغز انرژی هایی با شدت فوق‌العاده بالا را پردازش می کند. ما بارها و بارها این پدیده را در اسکنهای مغزی شرکت کنندگان کارگاه ها دیده و اندازه گیری کرده ایم. همچنین آموختید که وقتی انرژی مغز افزایش یابد، همواره آگاهی و هوشیاری نیز افزایش خواهد یافت و برعکس. در واقع نمیتوان به طور قطع گفت که آیا این انرژی است یا سطح آگاهی که منجر به پدید آمدن انرژی های خارق العاده می شود. البته به نظر من نمیتوان این دو را از هم جدا کرد، چون نمیتوانید بدون تغییر در آگاهی انرژی را تغییر داده و یا بدون تغییر در اطلاعات فرکانس را تغییر دهید. وقتی به سطوح ژرف‌تری از میدان یک پارچه وصل شدید، انرژی بیشتری که اطلاعات خاصی را در قالب افکار و تصاویر با خود حمل می کند، سبب فعال شدن مغز می شود. سپس مغز این رویداد درونی عمیق را ثبت و ضبط می کند و در نظر شخصی که چنین تجربه ای را از سر می گذراند، هر آنچه که در درون ذهن رخ می دهد واقعی تر از تمام رویدادهای بیرونی گذشته جلوه می کند. در آن لحظه افزایش انرژی در قالب نوعی احساس بسیار قدرتمند و عمیق تمام توجه ذهن را به خود جلب می کند. این همان لحظه است که مغز و بدن از نظر زیستی ارتقا پیدا می کند. اگر انسان می تواند روی صندلی بنشیند، چشمان خود را ببندد و مراقبه کند، بدون استفاده از حواس خود تجربه حسی فوق‌العاده‌ای را از سر بگذراند، آنگاه باید این پرسش در ذهن ما شکل بگیرد که چه چیزی در مغز رخ می دهد که این اثر ماورای طبیعی را ایجاد می کند. برای شخص تجربه کننده که ساکن و بی حرکت سر جایش نشسته است، این تجربه واقعی تر از تمام تجربه هایی است که تاکنون با تکیه بر حواس خود از سر گذرانده است. این امر مستلزم تحقیق بیشتری است. چطور میتوان بدون حواس تجربه حسی تشدید شده ای داشت؟ کدام یک از کارکردهای خاص مغز و بدن می توانند تعاملات ما با میدان کوانتومی را به صورت تجربه درونی ژرف تجربه کنند؟ به عبارت دیگر، اگر ما می توانیم به میدان منسجمتری از اطلاعات وصل شویم و از این طریق رویدادهای درونی تحریک کننده ای را تجربه کنیم، آنگاه این رویدادهای ماورای طبیعی باید توجیه عصبی، شیمیایی و زیستی داشته باشند. کدام سیستم ها، اندام ها، غدد، بافت ها، مواد شیمیایی، انتقال دهنده های عصبی و سلول ها هستند که مقدمه بروز چنین تجربه های عمیقی را فراهم می کنند؟ آیا ممکن است ما اجزای فیزیولوژیکی نهفته‌ای داشته باشیم که در انتظار فعال شدن باشند؟ در این فصل برای ایجاد چارچوب اطلاعاتی از 4 حالت آگاهی استفاده می‌کنیم. حالت اول
بیداری است و طی آن شما هوشیار و آگاه هستید. حالت دوم خواب است که طی آن شما ناآگاهید و بدنتان در حال ترمیم و بازسازی است. حالت بعدی رؤیا پردازی است که نوعی حالت تغییر یافته آگاهی است و در آن بدن بی حرکت است، اما ذهن مشغول تصویرسازی و نماد پردازی درونی است و دست آخر لحظات متعالی آگاهی هستند که فراتر از درک ما از واقعیت قرار می گیرند. به نظر می رسد که این رویدادهای متعالی و زاویه دید ما جهان را برای همیشه دستخوش تغییر می کنند. می خواهم درک خود را از وضعیت زیست شناسی، شیمی و عصب شناسی این تجربه های متعالی بیان کنم. ابتدا بگذارید از مولکول ملاتونین شروع کنیم. مولکولی که تمام این اتفاقات زیر سر آن است. ملاتونین انتقال دهنده عصبی رؤیا پردازی. وقتی اول صبح بیدار می شوید و به جهان حواس باز می گردید، درست وقتی نور از راه عنبیه به چشمهایتان وارد شد، گیرنده های بینایی به بخشی از مغز با نام هسته سوپر آکیاسماتیک پیام می دهند. سپس این هسته به غده پینئال پیام ارسال می کند و این غده به نوبه خود سروتونین یعنی انتقال دهنده عصبی را تولید می کند. انتقال دهنده های عصبی پیک های شیمیایی هستند که اطلاعات را میان سلول های عصبی جابجا می کنند. سروتونین به بدن شما می گوید که وقت بیداری و آغاز روز است. وقتی اطلاعات حواس مختلف را با هم ترکیب می کنید و بین دنیای درون و بیرونتان معنا می آفرینید، سروتونین امواج مغزی را از دلتا به تتا و سپس به آلفا و در نهایت به تتا می رساند و سبب می شود شما بار دیگر به یاد آورید که در بدن فیزیکی در مکان و زمان قرار دارید. به این ترتیب زمانی که مغز در حالت بتا قرار داشته باشد، شما بیشتر توجه خود را به محیط بیرون، بدن و زمان معطوف می کنید و این طبیعی است. هنگامی که شب فرا رسید و هوا تاریک شد، فرایند مشابهی در جهت عکس رخ می دهد. فقدان نور پیامی را از همان مسیر گذشته به غده پینئال میرساند، اما این بار غده پینئال به جای تولید سروتونین سبب ملاتونین میسازد، یعنی انتقال دهنده عصبی شب. تولید و آزادسازی ملاتونین سبب کاهش سرعت امواج مغزی از بتا به آلفا، خواب‌آلود شدن، خستگی و کاهش تمایل به فکر و تحلیل می شود. وقتی امواج مغزی به آلفا رسید، توجه را به جای دنیای بیرون به دنیای درون معطوف می کنید. در نتیجه وقتی بدن به خواب رفت و وارد حالت کاتاتونیک شد، امواج مغزی از آلفا به تتا و بعد به دلتا می رسد و دوره‌هایی از رویا پردازی و خواب عمیق و بازسازنده را ایجاد می کند. چون ما بر اساس ریتم محیط بیرونی خود زندگی می کنیم و از الگوی 24 ساعته خواب و بیداری پیروی می کنیم، البته این الگو بسته به محل زندگی شما می تواند تغییر کند. مغز به صورت خودکار یاد می‌گیرد که این مواد شیمیایی را در ساعت خاصی از شب و صبح تولید کند. به این مسئله می‌گویند ریتم شبانه روزی. همه ما می‌دانیم که وقتی از این ریتم عصبی خارج شویم، برنامه بدن به هم می‌ریزد. این موضوع را زمانی بیشتر درک می‌کنیم که به جای دیگری از دنیا سفر کنیم و در آنجا طلوع و غروب آفتاب چند ساعت با منطقه خودمان فرق داشته باشد. کار بدن مختل می‌شود و برای عادت کردن به این وضعیت جدید کمی زمان لازم است.
معمولا وقتی بدن از ریتم شبانه روزی طبیعی خود خارج شود، برای اینکه بتواند خود را با ریتم طلوع و غروب محیط جدید وفق دهد به چند روز زمان نیاز دارد. همه این موارد به خاطر تولید مواد شیمیایی در اثر تعامل ما با دنیای سه‌بعدی بیرون ایجاد می شود. تعاملی که از واکنش چشمان ما به خورشید و فرکانس نور مرئی آغاز می گردد. ملاتونین سبب الغای حرکت سریع چشمها در حین خواب می شود. رویا پردازی در این مرحله از چرخه شبانه روز رخ می دهد. با ساکت شدن همهمه و صداهای درون سر و فرارسیدن خواب و مرحله دیدن رویا، مغز درون خود تصاویر، عکس‌ها و نمادهایی را می‌بیند. اما پیش از اینکه به اهمیت ملاتونین بپردازیم، بگذارید نگاه دقیق‌تری به ساختار مولکولی این انتقال دهنده بپردازیم. فرایند تولید ملاتونین از آمینو اسیدی ضروری به نام L-تریپتوفان شروع می شود که ماده خام تولید سروتونین و ملاتونین است. این ماده برای تبدیل شدن به ملاتونین باید تغییرات شیمیایی داشته باشد که تحت عنوان متیلاسیون شناخته می شود. متیلاسیون فرایند گرفتن یک کربن و 3 هیدروژن یعنی یک گروه متیل است. گروه متیل کارکردهای حیاتی زیادی در بدن ما دارد و در فرایند تفکر، ترمیم DNA، خاموش و روشن کردن ژن‌ها، مبارزه با عفونت و غیره به کار می رود. در اینجا ما باید فقط کاربرد آن در تولید ملاتونین را بررسی کنیم. در شکل 1:12 عمل متیلاسیون را مشاهده می کنید. گروه متیل از مواد بسیار پایداری تشکیل شده است و در نتیجه در این واکنش‌های شیمیایی ساختار 5 یا 6 ضلعی را حفظ می کنند. اما با اضافه شدن گروه‌های مولکولی مختلف، ویژگی‌ها و خصوصیات مولکول تغییر می کند. غده پینئال L-تریپتوفان را به 5 هیدروکسی تریپتوفان تبدیل می کند که بعداً به سروتونین تبدیل می شود. سروتونین در مقایسه با 5 تریپتوفان مولکول پایدارتری است و می تواند در مغز مانده و کاربردهای مفیدتری داشته باشد که به آنها خواهیم پرداخت. غده پینئال طی یک واکنش شیمیایی دیگر سروتونین را به N استیل سروتونین تبدیل کرده و سپس طی واکنش دیگری آن را به ملاتونین تبدیل می کند. تمام این وقایع در غده پینئال رخ می دهد. در طول 24 ساعت شبانه روز تولید ملاتونین بین ساعت 1 تا 4 بامداد در بالاترین حد خود قرار دارد. این نکته را در ذهن داشته باشید. می‌دانیم که بین هورمون‌های فوق کلیه و ملاتونین رابطه عکس وجود دارد. وقتی سطح کورتیزول که از هورمون‌های فوق کلیه است بالا می‌رود، ملاتونین کاهش می‌یابد. به همین دلیل است که وقتی اضطراب داریم خوابمان نمیبرد. این هورمون در زمانهای قدیم نوعی سازوکار ایمنی زیستی به شمار می رفته است. برای مثال اگر چند شکارچی سر راه چشمه شما را دنبال می کردند و شما حیوانات درنده ای را در قلمروی خود مشاهده می کردید، بدنتان با هوش ذاتی خود تلاش می کرد نگذارد طعمه این حیوانات شوید. در این حالتها خواب و تجدید قوا اهمیت کمتری نسبت به مسئله بقا دارند. خلاصه اینکه آن زمان به جای خوابیدن و روبرو شدن با خطر مرگ بهتر بود تمام شب بیدار مانده و جان خود را حفظ می کردید. اگر بدن در این سطح هوشیاری بخواهد استراحت کند، هرگز به آن خواب نشاط بخش و بازسازنده‌ای که نیاز دارد نخواهید رسید. چون مواد شیمیایی مرتبط با بقا مانند کورتیزول ژن‌های بقا را روشن کرده‌اند. اگر دیگر عامل استرس‌زا
ببر دندان خنجری نباشد و رابطه نه چندان خوب شما با همسر گذشته تان باشد که هر روز هم مجبورید او را ببینید، آنگاه این استرس مزمن باعث می شود سیستم بقا فعال بماند. حالا این امکان امنیتی نه تنها مفید نیست بلکه مضر هم هست. این نوع اضطراب مزمن سطح معمولی ملاتونین و حتی سروتونین را تغییر داده و هومئوستازی یا تعادل بدن را به هم می‌ریزد. اما اگر بتوانید سطح کورتیزول را کاهش دهید، سطح ملاتونین افزایش خواهد یافت. به بیان دیگر، هنگامی که با غلبه بر اعتیاد عاطفی خود به این مواد شیمیایی واکنش استرس را مهار کنید، بدن میتواند به جای اینکه مدام درگیر حالتهای اورژانسی خیالی باشد، به پروژه‌های بلند مدت شما بپردازد. برای مرور رابطه بین ملاتونین و کورتیزول به شکل 2-12 توجه کنید. رابطه عکس بین هورمون‌های فوق کلیه و ملاتونین. شکل 2-12 نشان می‌دهد با بالا رفتن هورمون‌های استرس سطح ملاتونین پایین می‌آید. با پایین آمدن سطح هورمون‌های استرس سطح ملاتونین بالا می‌رود. ملاتونین کاربردهای جالب زیادی دارد. برای مثال ثابت شده است که ملاتونین سبب بهبود متابولیسم کربوهیدرات‌ها می شود. این مسئله از این جهت حائز اهمیت است که بدن برخی افراد در واکنش به استرس کربوهیدرات‌ها را به چربی تبدیل و ذخیره می کند. چربی چیزی نیست جز ذخیره انرژی. دلیل این کار بدن وجود برخی ژن‌های ابتدایی است. آنها به بدن پیام می‌دهند که انرژی را برای زمان قحطی ذخیره کند. همچنین گفته می‌شود که ملاتونین در درمان افسردگی هم کاربرد دارد. ملاتونین سبب افزایش سطح DHEA یا هورمون ضد پیری است. در شکل 3-12 برخی دیگر از فواید ملاتونین را مشاهده می کنید. حالا می خواهیم درک خود را از تمام اطلاعاتی که تا کنون در کتاب خوانده ایم گسترش دهیم. به شکل 3-12 توجه کنید. حقایق علمی راجع به ملاتونین: جلوگیری از ترشح اضافی کورتیزول در واکنش به استرس، بهبود متابولیسم کربوهیدرات‌ها، کاهش سطح تریگلیسیریدها، جلوگیری از تصلب شرايین یا همان سفت شدن عروق، افزایش واکنش ایمنی یا سلولی و متابولیک، کاهش رشد برخی از تومورها، افزایش طول عمر موش‌های آزمایشگاهی تا 25%، فعال کردن محافظت عصبی در مغز، افزایش خواب یا خواب عمیق، تحریک پاکسازی رادیکال‌های آزاد یعنی رادیکال‌های ضد پیری و آنتی اکسیدان، افزایش ترمیم و همانند سازی DNA. خب اینم از قسمت اول از فصل 12 که این فصل مربوط به فعالسازی غده پینئال یا همون چشم سوم هست. این فصل فکر کنم خیلی از شما عزیزان مشتاق بودید که در رابطه باهاش بیشتر بدونید و اطلاعات بیشتری داشته باشید. عزیزای دلم، تا این قسمت از کتاب، این قسمت رو من به پایان میرسونم و قسمت دوم این کتاب موضوعش این هست: فعال کردن غده پینئال. میدونم که بی‌صبرانه منتظر این قسمت هستید. عزیزای دلم، براتون بهترین ها رو از صمیم قلبم آرزو میکنم. این کتاب یک کتاب فوق‌العاده ارزشمند هست. حتما اگر جایی از کتاب رو متوجه نشدید، یک بار دیگه ویدیو رو ببینید که برای شما تکرار بشه و در نهایت با عشق بهتون میگم که یادتون نره خیلی دوستتون دارم. یا حق، خدا نگهدار.